سلام. نوار قلبی رو که امروز با هم مرور میکنیم مربوط به آقای 69 ساله‌ای هست که سابقه بیماری عروق کرونر، نارسایی قلب و تعبیه آیسیدی دو حفره‌ای از حدود 3 سال پیش قبل از مراجعه به مرکز ما داشته. اخیراً و طی 6 ماه اخیر بیمار اظهار می‌داره که تنگی نفس ایشان تشدید پیدا کرده و علیرغم افزایش مصرف دیورتیک ها همچنان دارای نفس تنگی فعالیتی فانکشنال کلاس 2 تا 3 هست. با هم نوار قلب این بیمار رو میبینیم. من چند لحظه سکوت میکنم تا شما یک ارزیابی اولیه از این نوار قلب داشته باشید. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید در مورد ریتم دهلیزی بیمار با احتیاط میتوان آن رو سینوسی در نظر گرفت. به نظر قسمت منفی موج پی در لید ویوان دیده میشه همراه با موج پی مثبت در لیدهای تحتانی. موج کیو در لید ویوان و وی2 دیده میشه که بیشتر از 30 میلی سکند دیوریشن دارن همراه با یک انحراف محور قابل توجه به سمت چپ. همچنین در بعضی از لیدها ناچینگ QRS هم قابل مشاهده هست. آیا این بیمار دارای ریتم سینوسی با ریتی حدود 55 تا 60 و پی آر خیلی طولانی به میزان بیشتر از 500 میلی سکند هست؟ آیا بیمار دارای بلاک 221 هست؟ بدین معنا که یک موج پی به QRS منتهی میشه و یک موج پی با افتادن بر روی QRS قابل مشاهده نیست؟ یا ریتم بیمار جانکشنال هست و سبب تشدید تنگی نفس بیمار هم به دلیل وجود ریتم جانکشنال در این بیمار می باشد؟ در اولین قدم ما اقدام به اخذ مجدد نوار قلب با گین بیشتر کردیم تا موج پی با وضوح بیشتری مشاهده بشه و همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید مطابق آنچه که در اول گفته شد به نظر میرسه که ریتم بیمار سینوسی هست و هدایت 1:1 نیز وجود داره، اما میزان پی آر به میزان خیلی زیادی افزایش پیدا کرده و طبق محاسبه بیشتر از 520 میلی سکند هست. در این گونه موارد یادمون باشه که وجود پی آر خیلی طولانی میتواند به خصوص در هنگام فعالیت علائمی شبیه به سودو پیس میکر سیندروم ایجاد کنه. یعنی در هنگام فعالیت و نزدیک شدن موج پی به QRS قبلی سبب همزمانی انقباضات بطن و دهلیز میشه و عملا دهلیز زمانی منقبض میشه که به واسطه انقباض بطن دریچه های میترال و تریکاسپید بسته هستند و همین امر سبب میشه تا به دنبال انقباض دهلیز عملا مقداری برگشت خون به سمت رگهای گردن و سر و یا شکمی صورت بگیره. برگشت خون سبب میشه تا بیمار احساس ناخوشایندی داشته باشه و در بسیاری از مواقع اون رو به صورت دردهای آتیپیک قفسه صدری، احساس پری سر، تنگی نفس و بعضا حتی سرگیجه و احساس سینکوپ بیان کنه. اما در مورد این بیمار مهمترین اقدامی که میشد انجام داد
استفاده از خود مدهای ICD به منظور کوتاه کردن PR هست. یعنی عملاً مد پیس میکری ICD دو حفره بیمار به جایی که یک مد بکاپ به صورت VVI با ریت 40 تا و حتی کمتر باشه تبدیل به مد DDD بشه تا بتونه به دنبال سنس دهلیز با یک PR اینتروالی که تعیین میشه و معمولاً کمتر از 200 میلی سکند هست انتقال به بطن صورت بگیره که طبیعتاً در بیمار منجر به پیسینگ در بطن خواهد شد. اما یادمون باشه در بیمارانی که دچار نارسایی قلب هستند افزایش میزان پیسینگ در بطن و در حقیقت یک آروی پیسینگ بیشتر از 20% میتونه سبب بشه که نارسایی قلب در این بیماران تشدید پیدا کنه. لذا تغییر مد در این بیمار لزوماً به معنای بهبود شرایط بالینی ایشان نخواهد بود. از این جهت یادمون باشه در بیمارانی که دارای IC دو حفره‌ای هستند و تنها لید در قسمت آروی دارند هر گونه افزایش میزان آروی پیسینگ با افزایش شدت نارسایی قلب همراه خواهد بود. در بیمارانی که دارای اختلالات استراکچرال هستند افزایش میزان PR ممکنه تنها منوط به اختلال در عملکرد AV نود نباشه بلکه به جهت اسکار و ایسکمی در سپتوم ممکنه میزان HV اینتروال هم در این بیماران افزایش پیدا کنه. حتی به جهت وجود اختلالاتی مانند MR و TR و آسیب به عضله دهلیزی ممکنه اینترا اتریال کانداکشن دیلی هم به این مجموعه اضافه بشه. لذا افزایش میزان PR در بیماران به چندین عامل بستگی داره و اختلالات AV نود و مثلا مصرف بتا بلاکر در این بیماران تنها جزئی از روند اختلالات کلی میتونه باشه. از این جهت همیشه به یاد داشته باشیم که هر گونه افزایش PR زیاد حتی در صورت هدایت 1:1 به بطن و عدم پیشرفت به بلاک های بیشتری مانند بلاک درجه 2 ونکواخ و یا بلاک های با گرید بالا میتونه به تنهایی سبب تشدید علائم نارسایی قلب در این بیماران باشه و لذا همیشه یک روند خوشخیم نیست. در صورتی که در بررسی های بالینی به این نتیجه برسیم که افزایش PR در مقادیر زیاد خودش سبب بشه تا بیماران علائمی نظیر سودو پیس میکر سیندروم پیدا کنند باید از طریق آپگریدینگ به CRT یا استفاده از روش های جدیدتر مانند کانداکشن سیستم پیسینگ و کاهش میزان PR به بهبود شرایط بالینی بیماران کمک کنیم. خواهش میکنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو به نکات کلیدی که جمع آوری شده توجه بفرمایید. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. تا مطلب بعدی شاد و سلامت باشید و همه شما رو به خدا می سپارم.